چرا آثاری مثل ارباب حلقه ها، گیم آف ترونز، تروی و آثاری از این دست که مربوط به دوران باستانن برای مخاطب امروز انقدر جذابن؟ چه چیزی از اون جهان هست که به جهان ما مربوطه؟ چون همچنان چیزی از اون دوران با اون سبک زندگی خاصی که داشتن در درون ما هست و ما هر روز داریم باهاش میجنگیم. اون چیه؟ این ویدئو درباره همینه. سلام، خیلی مخلصم. به سینمازیس خیلی خوش اومدین. امیدوارم حالتون خوب باشه. سینمازیس کانالیه که به فیلم ها از منظر خاصی نگاه میکنه. اعتقاد داره فیلم ها دریچه مهمی به زندگی هستن و با فیلم ها سعی داره راهی به زندگی روزمره پیدا بکنه. علاوه بر این که فیلم ها و سریال های روز رو معرفی میکنه، هر از چندگاهی سراغ شاهکارها و محبوب های IMDb میره و اونها رو از همون منظر خاص بررسی میکنه. حالا بریم سراغ یکی از مهمترین و تأثیرگذارترین سگانه های تاریخ سینما، ارباب حلقه. You will face evil and you will defeat it. Even the smallest person can change the course of the future. I'm glad you're with me. به به، ارباب حلقه ها، یه فیلمنامه قوی، منسجم، پرکشش و خوش ریتم که اقتباس موفقی از یکی از رمان‌های معروف تاکین که فکر کنم خیلی نیازی به معرفی نداشته باشه. این فیلمنامه فوق‌العاده همراه شده با کارگردانی حساب شده، فکر شده و پرزحمت پیتر جکسون که حاصل کار چیزی نیست جز حدود 11 ساعت جذابیت مدام. از جنس تصاویر بگیر، تدوین، شخصیت پردازی، بازی، دیالوگ ها گرفته تا روایت های موازی جذاب، موسیقی، خیال انگیزی و احساسات لطیف و سایر عناصری که باعث شدن این فیلم توی تاریخ سینما و توی ذهن مخاطب جای خودش رو تثبیت بکنه. حالا برگردیم به همون سوالی که اول ویدئو مطرح کردم: چرا این فیلم باید برای مخاطب جذاب باشه؟ من توی یه ویدئو به بهانه سریال هاوس آف دراگون سبک زندگی تو جهان باستان رو سعی کردم شرح بدم. اونجا گفتم زندگی در اون دوران با زندگی الان زمین تا آسمون فرق داشته، اما یک چیزی از اون دوران همچنان در درون تک تک ما داره به زندگی خودش ادامه میده و اون مسئله سرنوشت و جبره. این که ما انتخاب هامون چقدر از آن خودمونه. آیا این توهم انسان امروزی نیست که دارای اراده آزاده؟ فیلم ارباب حلقه ها برای این سوال جوابی داره، جوابی که برای خیلیا خوشاینده. این سگانه توی شایر شروع میشه، روستای سرسبز هابیت ها که در نماهای باز به تصویر کشیده شدن. این نماهای باز هم عمدتاً با شادی، رقص، خوردن و آشامیدن همراهن. نماهای شاد که مشخصاً طبیعت توش خیلی بارزه و جریان داره. اولین تصویری که از فرودو میبینیم اینه: پسری که در یک چشمانداز وسیع زیر درختی نشسته. هابیت ها کوچیکن و شبیه بچه‌هان، مثل دورف ها نیستن که کوتاهن ولی پر ریش و پشمن و زور زیادی هم دارن، عیناً مثل بچه هان. حتی شکل زندگی که دارن بیشتر اونها رو شبیه به بچه ها میکنه. بیلبو بگینز همون اول برای ما به خوبی سبک زندگی اونها رو تشریح میکنه. اینکه پیوند مستقیمی با طبیعت دارن، خونه هاشون مثل لونه خرگوش ها توی زمینه و با کشاورزی زندگی میکنن. چیز زیادی هم نمیخوان جز خوردن و آشامیدن و جشن و پایکوبی. تازه همه هم توی شایر با هم فامیلن، از یک خاندان هستن. شاید این زندگی رو بتونیم نمود زندگی باستانی بگیریم، زمانی که بشر به صورت قبیله‌ای زندگی میکرد، مثل یک بچه به چیزها ساده نگاه میکرد، زمانی که انسان چیز زیادی نمیخواست جز دمی آسودن. نقش‌ها مشخص بودن و تغییر نقش‌ها تقریباً ناممکن بود. آرزوها در حد همین رسوندن زمستون به بهار بود. اتفاقاً سم وایز توی اواخر بخش سوم به فرودو میگه توی شایر بهار نزدیکه و اگه این کار رو به سرانجام برسونیم
میتونیم برگردیم به زندگی قبلیمون که البته برمیگردن، اما این زندگی برای اون 4 دیگه مثل قبل نیست. این 4 چیزی رو تجربه کردن که بازگشت به اون زندگی رو براشون سخت میکنه و حتی برای فرودو ناممکن. فرودو از موجودی مجبور به موجودی مختار تبدیل شده و بازگشت به اون زندگی به نظرش بچگانه میرسه. برای همین توی شایر نمیمونه. این سگانه کاری که میکنه اینه مفهوم امید رو به اختیار و خیر پیوند میزنه و مفهوم ناامیدی رو به شر و جبر. یعنی چی؟ یعنی توی این حدود 11 ساعت ما مدام کاراکترهایی رو میبینیم که بین امید و ناامیدی در نوسانن. امید یک معنای خاصی اینجا پیدا میکنه و اون اینه که تلاش‌های ما به نتیجه برسن و چیزی رو تغییر بدن و از این مفهوم خیر رو انگار گرفته. یعنی سپاه خیر سپاهی هن که امید دارن، مقابل خیر هم شره و شر رو پیوند زده به ناامیدی و جبر. سپاه شر کسانی هن که به اونچه که هستن خودشون رو پیوند زدن و امیدی به بهبود اوضاع ندارن. فیلم پر از این تقابل هاست، تقابل هایی که پای خودشون رو به درون نهادهای مختلف باز کردن. گاندولف و سارومان نماینده دین هستن. سارومان استاد گاندولف بوده و مقام بالاتری داره، اما مقهور قدرت ساورون شده و پیشبینیش اینه که ساورون صاحب قدرت مطلقه یعنی حلقه خواهد شد و ناامید از این که تلاش‌ها برای توقف ساورون به نتیجه برسه. به این جبر تن میده و حتی سعی میکنه با اون همراه بشه، چون خودش هم طالب قدرت مطلقه و در نتیجه تبدیل میشه به یکی از نیروهای شر. در مقابل گاندولف مدام از امید حرف میزنه، از اینکه تلاش‌های ما به نتیجه خواهد رسید. همینطور آراگورن و لیگولاس که کشمکش بین اینها با ساورون و سارومان همه کشمکش بیرونیه، یعنی نزاع فیزیکی و جنگ و کشتار. اما یک جور جنگ و نزاع دیگه اینجا وجود داره. گالوم و فرودو نمود کشمکش درونی هستن. گالوم هم یک زمانی یه هابیت بوده به اسم اسمیگل. وقتی شیفته قدرت حلقه میشه از زندگی دست میکشه و خودش رو وقف حلقه میکنه. اسمیگل از یک چنین چشماندازهایی که باز هستن و وسیع روشن هستن و پرتلالو تبدیل میشه به گالوم و خونه و مسکنش میشه غارها که تنگن و تاریک. دیگه نشانی از زندگی توی زیستش نیست، لذتی نمیبره جز خدمت به حلقه. هیچ بهره‌ای هم از قدرت حلقه نداره ها، اما همین که منتسب بشه به اون دایره کوچیک راضیش میکنه. توی روانشناسی به این قضیه میگن رانه یا درایو. من این مفهوم رو توی ویدئویی که درباره سریال بچه گوز ساختم توضیح دادم. میتونید مراجعه بکنید به قسمتی که عنوان دیویا دلبر گرفته و اونجا توضیح کاملش رو ببینید. رانه جنبه جبری میل ماست، یعنی چیزی رو اونقدر بخوای که دیگه به اقتصادش توجه نکنی، یعنی متوجه نباشی که چقدر هزینه داری براش میدی. هر چقدر هزینه بدی براش رواست، حتی جان خودت رو. مثل گالوم آینده فرودو هستش اگر به وسوسه حلقه تن بده. اتفاقا اولین بار که فرودو بگینز اون رو توی غار دورفا میبینه به گاندولف میگه این موجود باید تا الان میمرد، اما گاندولف میگه برای اون هم نقشی توی این مسیر هست، یعنی اون داره طبق سرنوشتش عمل میکنه. دقت کنین میگم سرنوشت، یعنی جبری که گالوم برای خودش پذیرفته و این جبر بالاخره جایی در خدمت خیر در میاد. اول اینکه به خاطر شیفتگیش به حلقه تبدیل میشه به راهنمای فرودو و سم و اونها رو به مقصد میرسونه و توی همین مسیر هم هست که فرودو با اون همزاد پنداری میکنه. چرا؟ چون کشش حلقه رو احساس میکنه و به این سبب برخلاف سم خیلی اون رو خار و ذلیل نمیبینه. نکته بعدی نقش گالوم هست در انتهای داستان، جایی که فرودو در آخرین گام تسلیم وسوسه حلقه میشه. اما گالوم اینجا که سابقه بیشتری در شیفتگی نسبت به حلقه داره میاد و خودش رو و حلقه رو به آتیش میکشونه. این تصویر خوبی برای کسی که گرفتار ران است. داره تو آتیش میفته اما خوشحاله که
اون چه میخواسته رو داره و این هم تصویر خوبیه برای یک کشمکش درونی، اینکه یه بخشی از وجود ما میتونه ما رو چطور به نابودی بکشونه و فرودو نجات پیدا میکنه چون با حقیقت کنشش، یعنی اون چه که از گالوم میبینه، مواجه میشه، اون رو میبینه و انتخابش نمیکنه. این فیلم شاهکاره چون توی تک تک کنش‌های کاراکترهای مختلف این نزاع بین امید و ناامیدی، بین اختیار و جبر، بین خیر و شر رو داره نشون میده. نکته‌ای که فیلم خیلی روش تاکید داره اینه که کنش‌های ما هم روی گذشته تأثیر میگذارن هم روی آینده. یعنی یک کاری که ما الان میکنیم در بی نهایت گذشته و در بی نهایت آینده گسترده میشه. گذشته چیزی نیست که تموم شده و رفته باشه، بلکه چیزیه که میشه تفسیر جدیدی ازش ارائه داد، بلکه این کنش فعلی من میتونه اون رو تغییر بده و مشخصا هم آینده از کنش‌های حال ما شکل میگیره. مثلا اگه فرودو توی لحظه آخر تسلیم وسوسه حلقه میشد، همون اتفاقی که برای ایزیلدور شاه قبلی افتاده بود، هر آنچه تا الان اتفاق افتاده بود همه بیهوده میشد. پیروزی ها بدل به شکست میشدن، موفقیت ها به حسرت تبدیل می شدن و امیدها همه ناامید می شدن. اما جنبه پنهانتر این فکر که کنش های ما گذشته و آینده رو تغییر میده توسط آراگورن شکل میگیره، پسر ایزیلدور که شاهی رو رها کرده چون میترسه ضعف هایی داشته باشه مثل ضعف پدرش، ناامید از این که بتونه کاری برای این جهان بکنه. اما در نهایت وقتی توی این سکانس شمشیر پدرش و در نتیجه مسئولیت شاهی رو میپذیره، سراغ یه عده میره که توی گذشته از حمایت ایزیلدور در جنگ با سایرون سر باز زدن و حالا به ارواح نفرین شده‌ای تبدیل شدن که تا از شاه حمایت نکنن اسیر این شرایط خواهند بود و روحشون آزاد نخواهد شد. چرا این همه سال روح اینها سرگردان بوده؟ چون گوندور شاه نداشته. آراگورن با پذیرفتن این مسئولیت علیرغم قبول ضعف‌های انسانی به نوعی روی گذشته خودش و اون افراد تأثیر میگذاره و میتونه روح اونها رو آزاد کنه. آراگورن در نتیجه همپیمانی با یاران حلقه روز به روز امیدش به بشریت بیشتر میشه و به این نتیجه میرسه که با وجود ضعف‌ها میشه همچنان امیدوار بود که انسان درست عمل بکنه و در نهایت مسیرش به خیر ختم بشه. چطور میشه به تحقق خیر امیدوار بود؟ ما که توی تجربهمون دائم میبینیم که خیلی وقتها این شر هست که در جهان پیروز میشه و اونها که طالب خیرن یا منزوی میشن یا دست از اهدافشون میکشن. جواب این سگانه به این موضوع اینه که وقتی این قضیه تبدیل به یک خواست عمومی بشه و همه توی اون مشارکت کنن، این امر به وقوع میپیونده. توی این فیلم نژادهای مختلف، یعنی الفها، دورفها، هابیتها، انسانها و حتی ارواح گذشته دست به دست هم میدن تا سایرون یعنی شر از بین بره و این اتفاق میفته. تقابلی که اینجا ساخته میشه جالبه. نیروهای خیر همه جاندار هستن و حیات دارن. مثلا بخشی از پیروزی بر سارومان و نابودی برج اون توسط درختها شکل میگیره. اما اون طرف اورک ها انگار ساخته میشن، از زیر گل تولد پیدا میکنن، در حالی که از همون ابتدای تولد انگار همه بالغن. خود سایرون فقط یک چشم همه جابین هستش که دوروبرش همه فلزه. انگار اون طرف یعنی سپاه خیر چیزها تاریخی هستن، سیر تکامل دارن، اما این طرف تاریکی هست و همه چیز ناگهانی ساخته میشه. درخت ها مصرف میشن، اورک ها مصرف میشن و همه چیز صنعتی تولید میشه تا قدرت مطلق به سایرون برسه. سایرون میخواد ناگهانی و به قدرت مطلق برسه. سایرون برای رسیدن به قدرت لنگ یه تیکه فلزه، اما در سپاه اون طرف اینطور نیست. قدرت با اتصال جانها با هم، با اتصال اهداف خیر به وجود میاد. به این تصویر نگاه کنید. اون حلقه طلایی قدرت رو مقایسه کنین با این حلقه از افراد که در اواخر بخش سوم مقابل هابیت ها زانو میزنن.
حرف فیلم اینه که قدرت واقعی چون این چیزیه، از جان انسانها برمیخیزه، جانهای زیبایی که در یک پیروزی نهایی هم خیر جمعی رو رقم میزنن هم خیر فردی رو. فیلم داره به شکل جذابی همه ما رو دعوت میکنه به امید. از نظر این فیلم ما توی جبر زاده میشیم، اما توی جبر نباید بمونیم، باید خرد اختیار رو برای خودمون رقم بزنیم، باید رهبر زندگی خودمون باشیم. معنای رشد از نظر ارباب حلقه ها همینه. اختیار چیزی نیست که به ما داده شده باشه، بلکه باید اون رو ساخت و هر وقت تعداد افرادی که خودشون رو مختار میدونن از تعداد اونهایی که تحت جبر غرایزشون و شهوتشون یا تحت جبر جامعه یا تحت جبر فکرهای فرسوده هستن بیشتر بشه، سکان جهان به دست خیر میفته، خیر در جهان آزاد اتفاق میفته. این قضیه کشمکش هر روزه ماست، این که این کار رو میکنم چون مجبورم یا انتخابهای دیگه ای دارم و کلا فیلم هایی که درباره نزاع بین سرنوشت و خواست انسان هستن برای مخاطب امروز جذابن، چون مخاطب امروز هر روز بیش از روز قبل داره تلاش میکنه خودش رو از چیزهای مختلف آزاد بکنه. پایان این سگانه پایان دوران ابر انسان هاست، پایان دوران الف ها که نامیرا هستند و پایان دوران جادوگرها که به نیروهای ماورایی دسترسی دارند. انگار پایان ارباب حلقه ها شروع دوران انسان هاست. داره با قدرت ظهور انسان رو بشارت میده. انسان ها وجود داشتن اما ظهور پیدا نکرده بودن و حالا که تونستن با پذیرفتن ضعف هاشون، با قبول اینکه میتونن با اتکا به نیروهای انسانی که ترکیبی از نیروهای اهریمنی و اهورایی هستن سرنوشت خودشون رو به دست خودشون رقم بزنن، اگر جانهای زیبا و یکدل رو بتونن با هم پیوند بزنن. اینطوری تاریخ با همه تاریکی ها و روشنایی هاش مسیری میشه برای اینکه انسان به این باور برسه که دوران تکلیف به سر اومده، دوران آزادی و دوران حق و حقوق انسانی آغاز شده. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر چنینه لایک، سابسکرایب و کامنت شما به این ویدیو این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. تا ویدیوهای بعد.